به نام خداوند بخشنده و مهربان، سخن گویم همین دم از دل و جان. شنو پندی مرا ای نور دیده، همه گویم تو را باب دیده. مکن ضایع تو این عمری جوانی، بکن کاری که فردا در نمانی. همیشه کوش در راز نهانی، به غفلت مگذران عمری جوانی. همه گویم برایت ای جگربند، به گوشی دل شنو پندی خداوند. مرو آنجا که آنجا خار بینی، ز زخمی خار بس آزار بینی. بیرو آنجا که تو گل دسته چینی، و هر سوی ریاحین رسته بینی. ادب با خود نگه داری همیشه، نخواهی زد به پای خود به تیشه. به دانشگر بکوشی ای جوان زن، نبینی در دو عالم هیچ یک رنج. بگویم باری دیگر بیغرض پند، ترحم کن به خلقان خداوند. گر انجانی کسی زینهار زینهار، شوی در دو جهان از خود بیزار. نصیحت کن همیشه شیخ فانی، نصیحت فیض ایمان است دانی. اللهم صل وسلم وبارك عليه